سلام و عرض ادب. محمد احمدزai با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. درس روز گذشته ما در ارتباط به برنامه فوتو ویور یک چند چیز ما شما کار کردیم، ادامه از رو کار میکنیم. در ویدیو اول ما شما خب تعریف و طریقای باز کردن اینترفیس که پاشون کار کردیم. در ویدیو دو ما شما فوتو ویور کار کردیم. در فوتو ویور در 3 ویدیو رو ما ریکورد کردیم. بازار 3 ویدیوش میگیریم. در یک ویدیو مثلا ادیتور خالی رو ریکورد کردیم ما شما. در ویدیو دوم مکمل این منیو ها رو همراه کانتکست منیو و در ویدیو سوم هم این قسمت استیتس بار رو با بعض موضوعات پیدایش ریکورد کردیم. بس چیزایی بود که قبلا خوانده بودیم. زمانی که ما شما فوتو رو باز میکنیم ببینید که به این شیبی تیپ باز میشه. در اینجا اینترفیس کار کرده بودیم که کدام قسمت با کدام نام یاد میکنن. فقط من سر وظایف عملی چند چیز براتون کار میکنم. سگن اول خیلی نشست get start with photos. تا که ما شما مثلا یک فوتوز یعنی داخل فوتوز فولدرهای عکس‌های خود یا از ویدیوهای خود اد نکنیم، معمولا این خالی میباشه. پس معمولا خوبتر است که ما فولدرهایی که در کامپیوتر ما داریم که در اون مدیا وجود داشته باشه یا فیلم یا عکس، او رو به فوتوز معرفی بکنیم که از طریق از ارگانایزش کرده بتونیم اسلاید شو درست کنیم، بتونیم مثلا در وان درایو اپلودشون بکنیم، بتونیم فولدر برشون درست بکنیم و اونا رو به شکل کاتگورایز ببینیم. پس اونا رو باید اینجا اول اد کنیم، یعنی خودش اتومات اد نمیشه. در این قسمتی که نویگیشن پن داریم، نویگیشن پن قبلا گفتیم که رقم میتونیم کلاپس اکسپاند کنیم. میتونیم میشه که از این قسمت رو خودمون اندازهش به یک اندازه مشخص تعیین بکنیم. در قسمت فولدر اولین کار که ما شما میکنیم فولدر قرار میگیریم. در فولدر ها میریم اد فولدر، میتونیم از اینجا اول فولدرهای میدیا را چی عکس باشه چی ویدیو میتونیم رو اد بکنیم. مثلا بالا اد کلیک میکنیم میگم این فولدر به نام انیمال اینپتس میخوایم. ویدیوها رو میتونیم اد کنیم. خب با محض کلیک کردن همین رقم این فولدر اینجا اد میشه. خب سگن در اینجا زمانی که ما چندین دونه فولدر اد میکنیم در حقیقت فوتوز مجموعه از این فولدرها میشه. یعنی زمانی که در بخش آل فوتوز میریم هر زمان که شما باز میکنید در این مود باز میشه. خود در اینجا یک تا دو تا عکس نشان نمیده، در اینجا کل عکسای مجموعی کل این فولدرها نشان میده. مثلا شما 20 دونه فولدر اد کرده باشین که در هر کدوم از مثلا 100 دونه عکس باشه، در اینجا مجموعاً 2000 دونه عکس باز نشان میده، مجموعی نشان میده در این قسمت. اما در اینجا باز بر اساس فولدر نشان میده. خب پس در بخش اول که ما شما داریم آل فوتوز، یعنی چیز مجموعاً فولدرایی که ما مکمل معرفی کردیم به فوتوز، چی از ویدیو باشه چی از عکس باشه کلش اینجا بر ما عموما نشان میده. در این قسمت نشان میده که فعلا 333 دونه عکس در این فولدر موجود است که شروعی از این عکس ها کپچر شده از جون 2021 الا مثلا اکتبر 2024، یعنی مکمل از نظر سورت تاریخی بر ما اینجا کلش نشان میده. باز نظر به سورت هم اینجا نشان داده که از این تاریخ الا این تاریخ باز از اینجا شروع هم شده. زمانی که اسکرول میکنیم پایین از 2024 اساس هم میره 2023 2021 2022 نظر به تاریخ کپچر عکس ها. این تا پایین تر که میریم تو 2006 میریم 2021 رسیدیم. پایین تر که میریم مثلا جون 2021 این تا 2006 خب تو 2008 و 2006 هم تو بالا رفته میریم. هر چی که اسکرول شده میره در این قسمت در حقیقت هم تاریخ‌هاشون نشان میده. آخرین لیتست عکس‌ها اینجاست، مثلا آخرین عکسایی که کپچر شده این بالا نشان میده که اون تاریخ‌های 2024 بوده. در این قسمت اگر چیز برام وان درایو داریم. در وان درایو ما اگر احیانا ساین این کرده باشیم داخل مایکروسافت اکانت ما فقط سر از این کلیک کنیم ساین این میکنیم، مایکروسافت اکانت تون میتونین پسورد چه میتونین ساین این میکنین. با محض ساین این کردن برای شما 5 GB کپاسیتی میده در وان درایو. اونا هر زمان خواسته باشین میتونین یک عکس یا یک ویدیو رو اپلود بکنین در اونجا. بعدن باز از هر کامپیوتری که لاگین میکنین، تبلت باشه یا موبایل باشه یا کامپیوتر باشه، پس دوباره اون فایلات رو میتونین قابل دسترس قرار بدین. در بخش مموریز فقط صرف باز زمان مموریز مثل موبایل ما شما داریم، شما در فولدر مموریز که میرین از عکسای مجموعه گالریتون یک مموری خودش درست میکنه. در این سال شما این عکس گرفتین، این سال یک مموری درست میکنه. اینجا هم دستور در وان درایو شما عکس داشته باشین، معمولا از اون عکس‌ها خودش یک مموری درست میکنه. فیوریت روز گذشته من براتون گفته بودم زمانی که ما شما یک عکس در فوتو ویور باز میکنیم، زمانی که ما عکس ما شما نشانی میکنیم، مثلا یک وقت گفتیم اون نشانی‌ها اون قلبک برش میتونیم دو معنا میداد. یکی خویی گفتیم که مثلا شما یک اسلاید از محتویات دارین تا اسلاید چندم خوانین به خاطر که پشتون یک نشانی شه شما این رقم بخش فیوریت اد میکنین که در موبایل با رنگ سرخی اد میشه. شارتکتش هم ال بوده. اما باز کامپیوتر در پولیزی که مثلا پیش خود نشانی میکنین یک شارتکت از یک کپی از این فولدر چیزم براتون اد میکنه. این فولدر فیوریت. در که پس آف بکنیم دوباره از این فولدر فیوریت چی میشه؟ این خارج میشه. یعنی رقم بعض از عکس‌ها را که مثلا خواسته باشین به شکل عمومی زیاد است اما چند دانش شما در فیوریت میخواین اد کنین، باز میتونین اینجا رو اضافه بکنین. و قسمت فولدر هم که بیشتر کار کردیم که هر زمان ما شما خواسته باشیم این کلیک میکنین فقط داخل عکسای فولدر نشان میده براتون.
مثلا بیشتر در بخش حال گفتم کل عکسای عمومی رو نشان میده. اما اگه شما 5 فولدر اد کرده باشین فقط داخل هر فولدر عکساش میبینین. داخل فولدرز هم هر زمان خواسته باشین مثلا فولدرها رو میتونین بیارین. با کلیک کردن سیکن کریت فولدر دوباره میتونیم یک فولدر کامل جدا ایجاد بکنیم، فولدر جدا بسازیم. اوپن این فایل اکسپلورر، یعنی این فولدر دوباره به شکل جداگانه خود داخل فایل اکسپلورر براتون باز میکنه اگه خواسته باشین. یا میتونید مثلا بگین که یک اسلاید شو رو شروع بکنه خب با عکسای همین فولدر، مثلا امکان داره 5 6 فولدر باشه، شما فقط با عکسای داخل همین فولدر میخواین یک اسلاید شو رو براتون آغاز بکنه. با دایرکت میرم اسلاید شو رو میخوام پس دوباره اگزیت برش میگم. و در نهایت اگه زمانی که میگیم ریموو دیگه دوباره پس همین فولدر ریموو میشه. زمانی که فولدر از اینجا ریموو شد دیگه در هیچ بخش نشان نمیده، در بخش آل هم چیزی نشان نمیده. و چون فعلا هم یک تا داشت مگه 10 15 فولدر میبود بزوخ موضوع فرق میکرد. برای ایمپورت کردن در ورژن گذشته از اینجا ما کار میتونیم. فعلا از اینجا ما کار نمیتونیم. در ورژن 11 در ورژن 10 خواندیم از اینجا میتونیم که ایمپورت بریم. مثلا آپشن میده از اینترنت میخوای، از وان درایو میخوای یا از دس پی سی. اما فعلا این تنها از اینترنتش کار میکنه. پس تنها همین آپشن اویلیبل است که بریم فولدر از اینجا اد کنیم. خب بعد از فیوریت فولدر پرسونالایز در بخش فوتو زمانی که ما شما میاییم در این قسمت ما شما سعی کنین چند دکمه بالا هم داریم. قسمت در تایتل بار میفهمین اینجا میتونین یک عکس سرچ کنین. پیش از اینکه اگه نام عکس نوشته کنین واسه تاریخ هم میتونین سرچ کنین. مثلا بر ما میگه که فعلا در همین کاتگوری که خودش میبینه میگه معمولا در این تاریخ ها زیاد عکس‌ها کپچر شده. عکسایی که معمولا در تاریخ 2021 کپچر شده اونها رو بر ما نشان بده. باز اون رو براتون نشان بده. یا بگیم نه مثلا در فلان تاریخ اگر 2024 رو بگیریم اون عکسایی که معمولا در 2024 کپچر شده اون چندانی رو نشان میده. خلاصا نظر به تاریخ میتونید رو فیلتر بکنید یا تو با نظر به نام عکس نوشته بکنید سرچ میکنه. ایمپورت گفتیم که خب کارش معلوم است که از طریق اینترنت که دیتا داشته باشیم یا از طریق وان درایو میتونیم دیتا خود اینجا بیاریم. خب اینترنت کانکتیویتی نیاز است. ستینگش بعداً براتون میگم چند دقیقه بعد کنترل باکس هم میفهمین. در اینجا سعی کنین بعد از این مشمول چیز به نام اسلاید شو دوباره داریم. میتونیم اینجا اسلاید شو رو کلیک کنیم کل عکس‌ها رو به نمایش بگیره. تو رو میشه مثلا این رقم کلیک کنم ببین فقط ما اینی عکس‌ها رو می‌خوایم در اسلاید شو شامل شه. بعد اسلاید شو میگن فقط صرف همون عکس‌ها رو براتون به نمایش میگیره. عکس‌ها انتخاب شده ما شما را اگر پس از این کلیک میکنیم دی سلکت میکنه، از حالت انتخاب خارج میسازش. اگر بخوایم مثلا ما شما پس دوباره این انتخاب بکنیم چند تا عکس که خواسته باشیم دیلیت بکنیم برش میگیم دیلیت یا کماند دیلیت فشار میدیم. بکاپ تو وان درایو اون زمانی که به وان درایو کانکت باشیم به اینترنت ساین ان کرده باشیم هر زمانی که میگیم بکاپ تو وان درایو یا کپی دایرکتلی به وان درایو سند میشه. یا میتونیم همین چند تا عکس رو که انتخاب کنیم کپی کنیم یا به جای انتقالشون کنیم. اگر میخوایم کپیش کنیم کپی تو، اگر میخوایم انتقال کنیم یعنی کات پیست کپی پیست ورس موو تو انتخاب میگیم بعدا هم آدرس انتخاب که دو آدرس چی میشه پیست میشه. آپشن شیر داریم و اسلاید شو رو خب بیشتر کار کردیم. آپشن شیر داریم اگر بخوایم با کسی شیر بکنیم شارتکتش کنترل اس هست. در اون صفحه بیشتر که ما شما کار کردیم در فوتو ویور کنترل اس شارتکت کار چیز انجام میده کپی انجام میده یعنی سیو اس انجام میده. اما اینجا ببینید کار شیر انجام میده. عکس رو میتونیم اینجا سورت هم بکنیم خواسته باشه by date taken by date create date modify یا by name باشه. مثلا by name انتخاب کنید نظر به الفبا سورتشان میکنه. الفبا هم ascending از A تا به Z باشه یا Z تا به A باشه اون رو انتخاب میکنیم. اما ما میگم نه همون دیت تکن باشه نظر به تاریخ گرفته شده. آخرین تاریخ ها رو در آخر نشان میده، اولین تاریخ ها رو در اول پایین فایل نشان میده. در پولی از اینجا پرسان میکنه که در این فولدر چی رو براتون نشان میده، تنها عکس یا تنها ویدیو را. اگر برش انتخاب کنیم که تنها بر ما اینجا ویدیو ها رو نشان بده باز انتخاب میکنیم ویدیوز. فعلا ویدیو نداره اینجا باید فولدر کارت میکنیم ویدیو باشه فیلم باشه عکس باشه جدا جدا. باز براتون میگه در وقت فیلتر ویدیوی چطور نشان میده یا عکس. اگه بگیم دورش بگیم تنها فوتوز نشان بده باز تنها فوتو رو نشان بده. اگه بگیم تنها ویدیو باشه تنها ویدیو رو نشان بده. اگه بگیم که آل باز هر دو تایش نشان میده. مثلا 3 4 تا فولدر اد کنین ویدیو و فیلم میکس اپ اینجا نشان میده. دو مینیمی عکسایی که اینجا نشان میده سایزش میتونید انتخاب کنید. مثلا که سکوئر باشه یا شکلی که فعلا ریوایور باشه. مثلا ریوایور که انتخاب میکنیم به اندازه یکیش خورده که کلان به اندازه مختلف نشان میده. در حالی که سکوئر باشه کلش منظم به یک اندازه مشخص مربعی نشان میده. ما میگم نه ریوایور درست بود استایل پیشترش که بود. خب اندازه‌اش چقدر باشه؟ لارج باشه مثلا میدیوم باشه یا سمال باشه. مثلا ما سمال انتخاب میکنیم. بعضی دکمه‌هایی که ما شما داریم در یک چیز به نام سلکت آل دی سلکت آل داریم. سلکت آل کلی عکس‌ها رو انتخاب میکنه و دی سلکت دوباره پس از انتخاب خارج میسازه. کنترل شیفت دی هم این کارو میتونستیم انجام بدیم و از اینجا هم میتونیم که دی سلکتش بکنیم. خب با کلیک کردن زمانی که ما شما سر یک عکس کلیک راست میکنیم پراپرتی منیو داریم. اوپن هم میفهمیم که رو باز میکنه. این دکمه بود که ما روز گذشته خواندیم در ویدیو ریکورد کردیم اسلاید شو هم کار کردیم پرینت هم خواندیم کنترل سی کپی
و این کپی پد آدرس چه کپی میکرد، شیر در اینجا بالا خوانده میشن، بکاپ تو ون درایو هم در اینجا داشتیم، موور کپی هم داشتیم، رینیم خونه نامش تغییر میده، اوپن فایل اکسپلورر هم در اینجا بالا کار کردیم و ما شما دکمه رو روز گذشته براتون گفته بودم دیلیت هم که اکثر بر ما شما چی میکنه در نهایت پاک میکنه. پس خب چیزایی که ما شما در وان چیز داشتیم در فوتو ارگانایزر مود فقط میبینید که فقط عکس‌ها رو ما میتونیم ارگانایز بکنیم، فولدر درست بکنیم از پیششان و بعدش در فولدر فیوریت موو بکنیم. اما باز اینجا باز اینقدر چیزای ادوانس نداره. با دیتیل باز در چیز که رسیدیم ما شما در فوتو لگسی دو یک کم آپشن ادوانس ما شما داریم بزرگ اونجا کار میکنیم. و یک چیز دیگه که راستی فراموش ما شکرم باید میگفتم براتون سیتینگ از ایمان سیتینگش هم بگویم که ویدیو رو پیش از استاپ کنیم. سیتینگش هم براتون بگویم که بخش بی خلاص شه. سیتینگ سیتینگ چیزای آسان داریم. یکی خویی که از ما پرسان میکنه تیمز دیفالت از چی باشه، لایت باشه، دارک باشه یا نظر به ویندوز. اگه از ویندوز انتخاب کنیم مطلب نظر به ویندوز دارک بود باز دارک شه و لایت بود لایت شه. اما اگه ما پیشکی بگیم نه مثلا دارک باشه یا که مثلا لایت باشه یا بگیم نه نظر به تیمز ویندوز باشه. دومی بر ما شما میگه هر زمانی که ما شما داخل گالری میشیم تایل اتریبیوت نشان بده یا نه اینو میشه آن میمونیم. مثلا تایل زمانی که ما آن میکنیم اینجا معمولا یک حالت تایل بلوی اکس ما شما یک آپشن داشتیم قسمت مور بنامه که تایلز آن لایف تایلز زمانی که آن میکنیم باز عکس نشان میده. خود زمان کار میکنیم در آپشن می فعال باشه. یک چیزی که ما شما داریم به نام انیبل لوکیشن مثلا این چیز وارد فیسبوک هم که میرین یک وارنینگ براتون میده معلومات میده وقتی شما لوکیشن تون آن بکنید به حساب فیسبوک و فیسبوک موقع شما را شناسایی بکنه که باز بعدن اون اعلاناتی که میاره یا اون پیشنهاداتی که میکنه از محیط منطقی تان باشه. یک چیز داریم زمانی که ما هر عکس دیلیت میکنیم از شما پرسان بکنه که میخوای دیلیت بکنی یا خیر. اگر یان باشه همیشه کانفرمیشن مسیج میاد، اگر آف باشه نمیده. از اینجا میره آن آف کردن میتونیم از یک جای دیگه میان آف میشه. مثلا میگیری دیلیت برش میگم دیلیت این دیالوگ از اینجا آف میکنه. دو نات شوره که میگیری بازگی آف میشه باز مجبور که دیگه از اینجا خبر نمیشه مجبور بریم پسورد از اینجا آن بکنیم مسیج یعنی بر ما بده. خب درست. دوم دیگه داریم ماوس ویل زمانی که این تحریک ماوس ما شما تاو میتیم ویل چی کار انجام شه زوم بکنه یا که نکست پریویس کارش انجام بده که ما شما در عکس هم بیشتر خوانده بودیم. مثلا اگه نکست پریویس ما شما انتخاب میکنیم در صورتی که ما شما در عکس باشیم در وقت این ویل کاره سکن عکس بعدی و عکس قبلی رو ما یک تاو میتم عکسای بعدی و عکسای قبلی رو میده زوم نمیکنه. در حالی که ما شما در سیتینگ بریم ایرا چیز بکنیم ایرا انتخاب بکنیم بگیم نه کار زوم انجام بده. حالا سعی زمانی که میری سر ماوس کلیک میکنم در اینجا کار زوم انجام میده کار نکست پریویس انجام نمیده. خب بعد از این ما شما یک چیز دیگه داریم. بعض از ویدیوها این فرمت بر خود دارن HEVC یک فرمت بخی جدید هست که به حساب ویدیوهای 4K ویدیوهای 8K سپورت میکنه که 4K رزولوشن داره که خیلی 4000 پیکسل است. یعنی بعضی خود اونا رو سپورت نمیکنه پلیر. باز میتونیم ما شما سر از کلیک کنیم که این خود میدیا پلیر ویندوز ما اما اکستنشن ها رو دانلود بکنه. و دیگه ما شما یه چیز داریم زوم پرفرنس هر زمانی که ما عکس باز میکنیم زوم تو فیت باز شوه به یه حالت که یعنی کل ویندو رو در بر بگیره یا فیت اکچوال سایز باشه. اکچوال سایز یعنی اندازه اصلی عکس باید باشه. خوب تر از که حالت انتخاب کنیم. اگه خواسته باشیم از اینجا میتونیم داخل وان درایو بریم ساین این بکنیم. و دیگه ما شما داخل وان درایو اگه خواسته باشیم باز دیتا خود بریم منیج بکنیم. اونجا ساده است داخلش فولدر دیگه پا میسازی باید اینترنت داشته باشیم. درباره مایکروسافت کلیپ چمپ قبلا براتون گفته بودیم که هر زمان خواسته باشین ویدیو ادیتور مایکروسافت ویندوز 11 رو دانلود بکنین فقط کلیک میکنین گت کلیپ چمپ دانلود میشه. اما بعد از ایشون باز اینترنت کار است برای استفاده از اون. یک چیز به نام فوتوز لگسی داریم که قبلا خواندیم گت فوتوز لگسی نشتم کلیک میکنین بازی فوتوز لگسی اینستال میشه که ما چون اینستال کردیم حالا با محض کلیک کردن برای ما شما میره فوتوز لگسی رو باز میکنه که باز درس فردای ما شماست. بعضی بخش فوتوز لگسی ما شما یک چیز به نام پرایوسی داریم. خب بخش پرایوسی سکیوریتی رو کلیک میکنیم ما شما رو میبره داخل آنتی ویروس ویندوز که وزیر بعداً براتون میگم که در اینجا وظیفه‌اش چی رقم کار میشه و خود فوتوز دیگه دربارش معلومات است که آل رایت رزرو مثلا چی وقتی اپدیت شده سال 2024 چی وقت جور شده کلیک میکنیم و دیتیل درباره همین ورژن از ساختمان از کد از مکمل معلومات است درباره همین برنامه‌ای که ما شما میخوانیم. خب سیتینگش هست دیگه چیز خاصی دیگه نماند. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین کانال سابسکرایب بکنین با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.